صدا و سیما خواست باربیکن رو تخریب بکنه، اما تبلیغی براش کرد که شاید میلیاردها تومان ارزش داشته باشه. شیشه هایی که به هم زده شده نوشته شده این زندگی ماست. یک از این عکس‌ها رو برای ما ارسال کرده بودن و از وضعیت تبلیغات شهری ابراز ناراحتی کرده بودن. اولش ما تصور کردیم که فتوشاپ به اینها در واقع واقعی نیست و اینها یه چرخی بچه‌ها توی شهر زدن در که نه واقعیه. کلی از این بیلبوردها اکران شده در سطح شهر. الان صحبت ما با مدیر کل ارشاد تهران هست آقای ملکی. این بیلبوردهایی که الان دارین تصویرش رو تماشا می‌کنین با اجازه شما نصب شده؟ این سوال ما از شماست. یا نمیدونید که معنای این تصویر و این جمله ها چیه که این یعنی شما در جای غلطی قرار گرفتین؟ یا میدونین معنیشون چیه که وزیر ارشاد شما رو گذاشته جایی که در واقع جای شما اونجا نیست؟ ما منتظر توضیح، عذرخواهی و جبران فوری این اشتباه از سمت شما هستیم و یا از طرف شما یا از طرف مسئولان بالادست و بالاتر از شما. این قصه و قضیه رو حتما پیگیری کنید. به این میگن نداشتن سواد رسانه‌ای، اشتباهی که هر سال برای آهنگ‌های ساسیمانکن هم صدا و سیما مرتکب میشه.